معمولا وقتی یه کارخونه به مرحله راه اندازی و پروانه بهره برداری میرسه تا وقتی که میتونه فرآوردش وارد بازار بکنه مینیمم یک سالی طول میکشه. اون زمان حالا یه سری وامایی بود، وامایی کم بهره بود، اون تفسیر 3 من خلاصه رفتم دنبال دوندگیشون، موقعم سنم کم بود دیگه. در جای مصاحبه گرا اصلا به داروسازا به نگاه یه آدمای توانمند و دارای جنمون به اصطلاح ما اصطلاحا میگیم کامن سنس داشته باشن، یعنی اون هوش ذاتی رو تو وجودشون باشه، نگاه نکرده بودن. الان تو این شرکت هم با خانمتون با هم همکاری میکنید یا همچنان نه فیلد کاری ما جدایی؟ جدا. از اولم من تو سیناژن خیلی کاری نکردم، بیشتر زحمت رو خود خانم کشیدم. سلام به شما دوستان عزیز، خوش آمدید به اپیزود 3 مدوک و خیلی خوشحالیم از اینکه در خدمت شما هستیم. در یک روز پاییزی دیگه باز هم آمدیم تا صحبت کنیم در مورد مسیری که مدوک و آقای دکتر فرزانفر و همکارانشون و تیمشون در این مسیر طی کردن، برای اینکه امروز ما چند ساله که اولین پالایشگاه پلاسما در کشور رو داریم. کلی صحبت کردیم از تاریخش، از اینکه اصلا چرا اسمش مدوک شد. اینا رو حتما توی اپیزودهای قبلی ببینید، همشون توی کانال یوتیوب ما بارگذاری شده و البته صفحه مدوک رو هم میتونید در اینستاگرام دنبال کنید که نشانیش رو همکاران من برای شما زیرنویس میکنم، میتونید ببینید و از اونجا دنبال کنید. آقای دکتر سلام مجدد. البته خیلی ممنونم که همچنان داریم در مورد مدوک حرفای خوب میزنیم و مردم رو آشنا میکنیم با مسیر تاریخی اولین پالایشگاه پلاسما در ایران. بله خواهش میکنم. خیلی متشکرم از وقتی که در اختیار من قرار دادید. البته ما یه پالایشگاهی داشتیم که در واقع اولین پالایشگاه بود، ولی متاسفانه هیچ وقت به بهره برداری نرسید اونجوری که باید شاید، و وقتی در حال راه اندازی بود متاسفانه قبل از اینکه بتونه محصولش بیاد به بازار و کام مردم رو شیرین کنه به تعطیلی کشیده شد و بعدم دیگه هیچ وقت راه نیفتاد. یعنی اگه بخوایم سابقه تاریخی رو در نظر بگیریم، اون شرکت پالایش و پژوهش خون شاید بشه گفت اولین پالایشگاهی بوده که متاسفانه با نامرادی مواجه شد، ولی ما خوشحالیم که تونستیم این نامرادی رو تبدیل به کامیابی کنیم و مدوک رو راه اندازی کنیم. خوشبختانه بیش از 3 سال هست که فرآورده‌های ما در بازار هست و مصرف کنندگان دارن مصرف میکنن و هیچ مشکل حاد یا پیچیده‌ای هم به وجود نیامده. مصرف کننده از طریق بیمارستان‌ها و مراکز درمانی استفاده میکنن دیگه. بله این دارو بسیار که به خاطر اینکه بسیار همیشه کم بود داره در کشور. وقتی ما تولیدی رو انجام میدیم باید موظفیم که تعداد تولید شده رو به سازمان غذا و دارو اعلام کنیم. سازمان غذا و دارو هم بر اساس نیاز کشوری توزیع یک کلیدی به ما میده به نام کلید توزیع، که مثلا فرض کن 20 تا بدیم به بیمارستان X، 100 تا بدیم به بیمارستان Y، بر اساس سهمیه بندی خودش و نیاز منطقه کشور. اون کلید توزیع ما در اختیار شرکت پخش قرار میدیم و شرکت پخش در واقع بر اساس اون کلید توزیع موظفه این کار انجام میده. یه خورده به قول معروف کپونیه. معمولا در مورد خیلی از فرآورده‌های بیمارستانی فکر این فرآورده به طور اختصاصی چون از پلاسما جدا میشه و کلا تو دنیا شورتج جهانیه فرآورده‌های مشتق از پلاسما، چون داروهای دیگه رو میسازن، حالا یا از طریق داروی شیمیایی یا از طریق بیوتکنولوژی، ولی ما نمیسازیم، در واقع از پلاسما خارج میکنیم. پلاسما رو که انتقال خون بهتون میده دیگه. بله حالا از سازمان انتقال خون تهیه میکنیم. خیلی هم خوب. خب بریم سراغ ادامه داستان چی شد که مدوک شد. بله گفتید که از کوبا برگشتید، با همسرتون جفتتون با هم رفته بودین، ولی وقتی برگشتین هر کدام در جای جدایی مشغول به فعالیت شدین. بریم سراغ ادامه مسیر. بله ما در واقع ابتدا به ساکن هر دو با هم وارد انسپاستور شدیم، ولی بعد از مدتی به دلیل اینکه اون پروژه کمی با وقفه ایجاد مواجه شده بود بعد شدیم جدا شدیم، چون واقعا حیف بود که عمرمون بمونه توی انسپاستور. خانم من در وارد فیلد سیناژن شد، خب دستاوردهای بسیار مهم و ارزشمندی اونجا داشتن. منم که در واقع در بدو هم شرکت نوآوری زیستی گویا رو راه اندازی کردم که اولین مرکز تولید فرآورده‌های محیط کشت سلولی بود و بعد در ادامه خب همونطور که توی صحبت قبلی عرض کردم حالا با یه فراز و نشیب طولانی رسیدیم به مدوک. شما سیناژن رو گفتید، فکر کنم سیناژن تو زمان کرونا هم یه واکسن زد، درسته؟ بله سیناژن در زمان کرونا یه واکسن تولید کرد، تا حالا یه بخشش چون مصرفی که نیاز بود وارد شد همون زمان
عملا هیچ وقت وارد بازار نشد. چرا وارد بازار شدن؟ یه مقداریش هم در واقع فروختن در واقع در به ذات بهداشت طبیعتا، نه به مردم، ولی نه اون حجمی که خودشون انتظار داشتن. چون که درست مثلا 1 ماه قبل از اینکه مجوز استفاده رو سازمان غذادار رو بهشون بده، یه حجم عظیمی از واکسن چینی وارد کشور شد، چون همه منتظر برکت بودن و نشد. و درست. خیلی فرمودید که مسیر سختی رو دوباره پیش رو داشتید، آمدید توی ایران شروع به فعالیت کردید و بعد چه شد؟ بعد عرض کردم من در حقیقت در بدو امر اولین کارخونه تولیدی که خودم راه اندازی کردم همین شرکت نوآور زیستی گویا بود که تامین کننده مواد اولیه برای شرکت‌های بایوتک بود، در واقع محیط‌های کشت سلولی که در اون سلول رشد میدن. و بعد این شرکت کمی بزرگتر شد. همزمان من توی مجموعه دیگری هم کار میکردم که اونجا در واقع داروهای گیاهی تولید میشد. اون فراورده ها پتنت بین‌المللی شدن و مدتی هم در بازار بودن، ولی حالا بعداً به دلایلی در واقع متوقف شد تولیداتش. اما خودم در حقیقت میشه گفت که این ساختار مدوک و زمینه ابتدایی و ساختمان اولیه را از محل منابع اون شرکت اولیه‌مون تامین کردیم و خریداری کردیم. ولی بعدش که رفت به سمت پالایشگاه شدن، خب هزینه ها متفاوت شد، تجهیزات که نیاز داشت خب خیلی متفاوت و گران قیمت‌تر بود. هم از شرکای داخلی استفاده کردیم، یه تیمی رو در واقع بخش از سهاممون رو واگذار کردیم، هم سراغ وام رفتیم. حالا یه فراز و نشیب که میگم واقعا یه فراز و نشیبایی بود که هر کی دیگه جای ما بود ناامید میشد. الان من اتفاقا بعضی وقت میخوام رفرنس بدم، یا آقای دکتر جلالی محسن جلالپور که رئیس در زمانی مثلا همون دوره های رئیس اتاق بازرگانی تهران هم بودن، یه داستانی دارن راجع به خاطر یه راه اندازی یک پایانه یک کشاورزی در کرمان که مثلا ما اومدیم تو کرمان یه پایانه کشاورزی برای صادرات محصولات کشاورزی از جمله پسته راه اندازی کنیم و با چه مصیبتایی روبرو شدیم، آخر دستم بدهکارمون کردن رفت. ما هم دقیقاً همین اتفاق برامون افتاد. یعنی شما فکر کنم تو این سالا به اون افزایش نرخ ارزم خوردید. ما یک سالی دنبال این بودیم که یه وامی از صندوق نوآوری شکوفایی بگیریم که بدون هیچ دلیلی در اون مقطع، البته بعداً خب خیلی به ما کمک کردن با تعویض مدیریت. آقای دکتر سلطانی اگه اشتباه نکنم اون موقع مدیر عامل بودن، به ما اون وامون ندادن. و من همیشه به این دوستان میگفتم اگه نمیخوان بدین به ما اعلام کنین، من اگه برم نزولم بگیرم، حالا اون موقع واقعا نمیدونستم افق دید چجوری میشه، میگفتم اگه نزولم بگیرم و زودترین پالایشگاه راه اندازی کنم از اقتصادی هم به صرف منه، به خاطر اینکه مثلا من اون زمانم مثل الان نبود، بازار ریال الان خیلی واقعا فاجعه است. مثلا میتونستی با 30% سود از بازار پول تهیه کنی، مثلا بانک ها 18% و اینا میدادن، اینا مثلا به اون 14% یا 12%. خیلی اصرار میکردم، میگم اگه نمیتونین به ما اعلام کنین. خلاص ما رو 1 سال دووندن و در آخرش گفتن نمیدیم وامو، یه 30 میلیارد تومان خواستیم وام بگیم. اون موقع 30 میلیارد تومان برای خودش نزدیک 10 میلیون یورو پول بود، 7 میلیون یورو بود. و بعد درست در همون زمان یه دفعه دلار شد 18000 تومان. از شما با اون مقداری که میگرفتید پالایشگاه رو کامل میتونستید راه بندازید، هم فیلینگمون رو میتونستیم راه بندازیم، هم پالایشگاه رو کامل راه بندازیم. حتی رقم خوبی و حتی اگه میتونستیم میگم نزولم میگرفتیم به صرفمون بود، چون که اونجوری من سال 97 میتونستم کارخونم راه بندازم. به این آسیب وحشتناک خوردیم که یه دفعه دلار شد 18000 تومان و هزینه ما یه دفعه 4-5 برابر شد. ما هیچ پولی نداشتیم واقعا. و حالا دیگه اون 30 میلیارد تومان بعد 1 سال خورده ای به ما دادن، ولی با این تفاوت که 30 میلیاردی که در اون مقطع میشد باش 7 میلیون یورو معادل 7 میلیون یورو کالا خرید، شد 1 میلیون خورده ای یورو. و خب باعث شد که ما در حقیقت خط اولمون فقط قسمت ماده مؤثر راه اندازی کنیم، نتونیم بریم فیلینگ و اینا رو در همون زمان راه اندازی کنیم. و ما مدت نسبتا طولانی تا همین امسال در حقیقت مجبور بودیم که محصول اون رو ببریم در یک کارخونه داروسازی دیگری پرکنیشو انجام بدیم. حالا خوشبختانه در واقع شرکتایی بودن که میتونستن این کار رو برای ما انجام بدن، ولی الان خودتون دیگه ولی الان دیگه بعد از اون دوباره مجددا حالا با کمک آقای ستاری و وامایی که گرفتیم، وامای مازاد بر اون 30 میلیارده تونستیم در واقع خط فیلینگمون هم راه اندازی کنیم، آزمایشگاهمون رو راه اندازی کنیم و الان خوشبختانه تقریبا میشه گفت که همه چیز در اختیار خود کفا هستید. بله، حالا بالاخره یه سری از آزمون ها رو اصلا مغروم صرفه نیست که ما بخوایم خودمون راه اندازی کنیم، ولی مجموعاً برای اون چیزی که نیازمون هست رو
خودتون انجام میدید. خیلی هم خوب. بریم باز هم برمیگردیم با آقای دکتر فرزانفر، هنوز کلی صحبت داریم در ادامه اپیزود 3 مدوک. خب خیلی متشکرم از شما آقای دکتر. شما الان توی شهرک صنعتی بهارستان که به قول خودتون یه شهرک صنعتی خصوصیه، اونجا فعال هستید و کارخانه اصلی مدوک اونجاست. درست. در مورد اونجایی که حالا اون موقع رفتید و خریدید و کاری که تو کارخونه هم انجام شده خوبه که یه ذره صحبت. بله خواهش کنم. ما در واقع کارخونه اولمون که همون که نوآوری زیستی گویا باشه سال 86 85 در واقع آخر سال 85 اسفند 85 اونجا زمین خریدیم. حدود 1920 متر بود. بعد در حقیقت تو اون سالایی که میشه گفت سالای شکوفایی هم بود برای کشور، اون دوره‌ای که حالا 91 92 اینا که وضعیت اقتصادی نفت خوب فروخته میشد و برسا منابع مالی قبل از شکوفایی دلار 18 تومن. آره قبل از اون در حقیقت خب فروش ما نسبت به زمان خودش و ریال اون زمانی که مثلا ارزون تر بود نسبت به دلار، یعنی ارزش بیشتری داشت، یه کمی در واقع منابع مالیمون تقویت شد. تونستیم این زمین بغلی رو بخریم نزدیک به خودمون. تقریبا 4100 متر زمین هست، دو قطعه حدود 2000 متری که در واقع الان محل استقرار شرکت مدوک و توی یک پلتفرم 4 طبقه‌ای ساخته شده. منتها 4 طبقه‌ای که هر طبقهش تو 3 طبقه اول ارتفاع 8 متری داره، یعنی در واقع از ارتفاعی تقریبا میشه گفت 7 تا طبقه است، 7 یا 8 تا طبقه است، یعنی ارتفاع بلندی نسبتا داره. به دلیل اینکه ما تاسیساتی رو نیاز داریم که برای کارخانه داروسازی رو سقف داشته باشیم، مثل هواسازها و کانال‌های هوا. به همین دلیل نیاز هست که مثلا اگه فرض کنیم یه فضای ارتفاع سقف 3 متر یا 4 متر نیاز داریم، همین حدودم روش فضا داشته باشیم. الان ساختمون مناسب سازی شده دیگه برای ساختمون برای این کار در واقع طراحی شد. به هر تقدیر الان تقریبا 12000 متر بنا تو همین عرض کردم 4000 متر که عرض کردم و تو 4 طبقه ما زمین داریم که تقریبا حدود 7000 8000 مترش ساخته شده. یه طبقه‌ش هم طبقه ای است که ما امیدواریم که بتونیم منابع مالی تامین کنیم. حالا اینم قصه پر آب چشمیه که در واقع اون ظرفیتمون رو به حد اکثر ظرفیت که 300,000 لیتر در سال هست برسونیم. در حال حاضر بیش از 100,000 لیتر رو در سال میتونیم فرآوری کنیم و تبدیل به محصول کنیم. تجهیزاتتون اجازه نمیده که این میزان رو برسونیم؟ نه در حقیقت پول اجازه نمیده. من حالا میخوام اینم اتفاقا بد نیست که مطرح کنم. ببینید آره من اینم خواستم بپرسم مثلا تا حالا مثلا وزارت بهداشت، سازمان غذا و دارو به شما بودجه‌ای رو داده؟ نه اونا که اصلا تشر وظیفه‌شون نیست. منتها ببینید ما یه پولایی تو کشور هزینه نمیشه که خیلی کسی از اون بالا بسید کلان به موضوعات انگار یا نگاه نمی‌کنه یا اجازه نداره نگاه کنیم. ما به واسطه اینکه به این ظرفیت بالاتر نمیرسیم در سال یه چیزی در حدود اگر که واردات فوریتی بکنیم و کیفیت پایین‌تر وارد کنیم حدود 30 میلیون یورو، اگه بخوایم کالای استاندارد اروپایی و اینا وارد کنیم حدود 50 میلیون یورو در سال به طور عملی داریم هزینه خرید این کالا رو از خارج از کشور میدیم. یعنی در عملیات میدیم. اگر 10 میلیون یورو من در اختیار من قرار بگیره میتونم این ظرفیت رو به 300,000 لیتر برسونم و ما به ازاش نهایتا برای مواد مصرفی خودم مثلا یه ارزی در حدود 5 تا 10 میلیون یورو در سال طلب کنم. یعنی در حقیقت شما 15 میلیون یورو که به من بدید میتونید هر سال 30 میلیون یورو ذخیره ارزی داشته باشید، ولی هیچ کس حاضر نیست این کارو بکنه. یعنی منظور که اگه بخوای روی کاغذ و اقتصاد نگاه کنی شاید حتی به صرف باشی که اینو اهدا کنی به اون آدم که میدونی میتونه این کار انجام بده که به صرف خودت باشه. میگم مثل این میمونه که شما فکر می‌کنید مافیا پشتشه یا بی‌سوادیه؟ نه مافیا نیست، واقعیتش اینه که بی‌تدبیریه. نمیتونم اسمشو بذارم بی‌تدبیری، برای که کسی سوال از کسی نمیکنه. در حقیقت شما هر سالم که 30 میلیون یورو رو بدی هیچ وقت کسی بهت نمیگه که چرا داری میخری، میگه خب دارو نیاز کشوره و خب یعنی شما قطعا یه پروپوزالی بهشون ارائه کردید که ما میتونیم این کارو کنیم. دادیم ولی خب فکر نکردن یعنی بی‌تدبیری. خب میگم موضوع همینه. در حقیقت به نظر من
یک تفکر متمرکز که بخواد به نفع اقتصاد کشور عمل کنه وجود نداره. حالا در واقع به یه نوعی میشه گفت بهش بی تدبیری. یعنی منظور منه که آدم انتظار داره مثلا توی خانواده ای شما میبینی که هر روز باید آژانس بگیری، فرض کن 500,000 تومان بری یه جای 500,000 تومان بیای، بعد 2 تا 4 تا میکنی میبینی مثلا فرض کن ماهی 30 میلیون تومان داری پول آژانس میدی، بعد میگی یه ماشین من اگه بخرم ماهی 10 میلیون تومان قسطشو بدم فرضاً 20 تومنم میذارم جیبم. آره ماهی 20 تومان به نفعم میشه، بعد از مثلا 2 سالم ماشین مال خودمه دیگه قسطشو دادم. یه خانواده باشه این کارو میکنه دیگه، میره دنباله که این کارو بکنه. ولی وقتی شما صاحب اون مال انگار نیستی، مستاجری، میگی هر سال هر ماه من 30 میلیونو میدم ماشینم نمیخرم. من اینه که میگم ممکنه یه مافیا باشه، چون مثلا اون 30 میلیون یورویی که دارن هزینه میکنن ممکنه یه رابطه‌ای باشه بگه حالا من 1 میلیون یورو رو میذارم جیبم. این احتمال وجود داره، یعنی نه که بگم وجود نداره، ولی من چون فقط یک آدم تصمیم گیرنده نیست یا یک ارگان، صحتش رو نمیتونید آره نمیتونم تایید کنم که بگم مافیایی باعث این موضوع میشه، ولی اون به قول من نگاه کلان محوره که باید اقتصاد اونجوری نگاه کنه. مثلا همین داستان بنزین، هزاران مورد ما هر موردی که ورود کنیم این نوع از بی تدبیری رو میبینیم. یعنی منظوری که یه جایی شما میگی آقا من به صرفم که اصلا یه پولی رو اینجا بپاشم، یعنی واقعا یه مقطعی از زمان که شرکت هایی مثل سیناژن، مثل همین نوآوری سینا گرفت، همین اتفاق افتاد. یه سازمانی به وجود من مثلا نوین اومد گفت آقا من به 20 تا آدمی که به نظرم میاد کارآفرینن 20 تا 50 تا نمیدونم پول میدم، وام میدم با شرایط سهل گیرانه، یعنی نه خونتو بذار گرو چک و سفته و اینا. خب باعث شد نوآوری زیستی شکل بگیره، سیناژن شکل بگیره، آریوژن شکل بگیره و چندین شرکت دیگه. بعضی‌ها هم شکست خوردن، ولی در نهایت به نفع اقتصاد کشور مثلا شما مجموعاً اونجا می‌دیدی مثلا 10 میلیون یورو پخش شد و ما به ازاش سالی 200 میلیون یورو در واقع صفحه جوی اقتصادی برای کشور بود. چقدر دلم سوخت آقای دکتر برای اقتصاد کشور. یعنی شما و مجموعه شما یک نمونه از هزار تاش هستید دیگه. شما یه مثال خیلی کوچیک سال 20 میلیون یورو داره. دقیقاً این یک قطره‌ای از یه دریایی از در واقع اقتصاد کشوره که داره اتلاف انرژی و منابع صورت میگیره. اندوه دل نگفتم الا یک از هزار. دقیقاً. و خب منم خودم خیلی از این موضوع، بعد به خصوص که مثلا ما یه سابقه هم داریم، مثلا بر اساس یه پروپوزال فقط نیست. خب قبلا طرف اومده کارو انجام داده به نتیجه رسونده زمانی که هیچکی فکرش نمی‌کرد، الان دیگه میخواد تکرار کنه اون فرآیند. به هر تقدیر الان یه قول و قراری به ما دادن که از یه مسیرایی تامین مالی بشه، ولی باز مثل همون مثال من متوقف نکردم. گفتم اگه شده از پولای بهره 40% الان شده 30% که اون موقع گفتم شده 45% و 46%. گفتم اگه اونجوری هم بگیرم از اقتصادی هم به نفع مجموعه ماست و هم در نهایت به نفع کشور. متاسفانه اتفاقی که تو کشور میفته اینه که افراد تصمیم میگیرن نه سیستم ها. یعنی یه وقتی یه فرزانفرید ظهور میکنه میاد یه پالایشگاهی راه میندازه، یه وقتی یه حامدی فری ظهور میکنه یه سیناژنی با کمک مثلا دکتر محبودی و حامدی فر راه میندازه، ولی یه سیستمی که ساپورتیو باشه که آدمایی مثل فرزانفر، حامدی فر، محبودی و امثالهم که زیادن تو کشور رو شناسایی کنه، ساپورت کنه که برن دنبال این کار وجود نداره. حتی سنگ اندازی هم هست. یعنی افراد باید خیلی انگیزشون بالا باشه تا به نتیجه مثبت برسن و خیلی مبارزه جو باشن، چالنجر باشن اصطلاحاً که بتونن به نتیجه برسن. در حالی که ما آدمای خیلی توانمندی داریم ممکنه اینقدر جنگنده نباشن، ولی اگه امکانات و موقعیت در اختیارشون قرار بگیرن میتونن همین کار رو به راحتی انجام بدن، به شرطی که اون ایده ساپورتیو باشه. میگم مثلا همین دوره آقای روحانی که آقای ستاری توی معاونت علمی بودن، خب خیلی پروژه ها راه افتاد و واقعا هم خود من دارم میگم، من مثلا امروز میومد کارخونه ما رو ایشون بازدید میکرد، میگفتم خب من پول ندارم 10 میلیارد تومان به من ظرف 48 ساعت داد. حالا آقای دکتر خیلی نخبه بله بودن واقعا تو این حوزه میگم یه جاهایی ریسک پذیری تو کشور خیلی کمک میکنه، باعث شد که الان حالا دیگه خودشون تو اون موضوع نیستن، ولی اگه مدوکی راه افتاده به حمایت ایشون راه افتاده. اگه اون حمایت نمی‌کردن ما هنوز داشتیم 2001 قرون از این ور اونور پول جمع. اینقدر کارهای خوبی کردن و من مطمئنم که تو حوزه‌های دیگه هم همین کارو کردن، یعنی فقط که
من یک از هزاران به قول شما رو دارم مثال میزنم. همین اتفاق برعکسش هم میتونه بیفته دیگه. هیچکی حمایت نکنه مثلا اون موقع صندوق نوآوری شکوفایی که اگه به ما اون وامو میداد ما سال 97 وارد بازار میشه 99. و چقدر اون موقع میتونستی تجربه و پیشرفته خیلی تری چقدر ما میتونستیم کرونا رو حمایت کنیم. یعنی ما واکسن در واقع هایپر ایمیون کرونا رو تولید کردیم. منتها خب هنوز مجوزای لازم رو برای تولیدش نداشتیم. اگه این اتفاق میافتاد ما شاید به جرئت بگم 10,000 نفر کمتر میمردن تو کرونا. یعنی واقعا این چیز کوچیکی نیست برای کشور. بعد تو وای نمیستادیم بخوایم واکسن وارد کنیم. نه میگم این همین در واقع IVIG یه پروتکلی بود که پلاسمای افرادی که کرونا گرفتن و خوب شدن و که پاتن علیهش ترشح کردن اونو استخراج کردیم. همونو ما پتنت بین‌المللی هم کردیم، ولی بعد دیگه کرونا تموم شد دیگه. حتی خاطر از مردم می‌خواستن اگر که کرونا گرفتن و خوب شدن پلاسما دقیقاً. حالا ما می‌خواستیم از اون پلاسمای IVIG شو استخراج کنیم. ولی خب اگه اون اتفاق اون موقع درست در موعد خودش افتاده بود، ما پروانه هامون رو گرفته بودیم، به راحتی میتونستیم اینجا رسما برای اولین بار تو دنیا IVIG هایپر ایمیون ضد کرونا در حقیقت. حالا من امیدوارم این ویدیویی که توی اینستاگرام داریم میذاریم یا این ویدیویی که داریم توی یوتیوب میذاریم حتما اینقدر دست به دست بچرخه تا بالاخره یک مسئولی که بدونن که چه بلایی سر ما آوردن. آره واقعا مردم بدونن که از اعتراضهای موضوعات خیلی ساده، اعتراضهای در مورد موضوعات خیلی پیچیده هم میشه داشت. یعنی یک درخواست همگانی و عمومی در موضوعات تخصصی برای اینکه کار خوب انجام بشه. آقای دکتر خیلی متشکرم. این اپیزود سومم رو هم به پایان برسونیم، بریم توی اپیزود بعدی آخرین صحبتمون توی این دفتر رو در مورد مدوک رو بذاریم برای اون اپیزود. خیلی متشکرم از اینکه سومین اپیزود مدوک رو هم شنیدید. با دکتر فرزانفر از حضور شما مرخص میشیم، میریم تا اپیزود 4. خیلی متشکرم. یه جایی گفتم من مشاور شرکت صبحان بودم، در حقیقت میشه گفت که اون کارهای مستندسازی و کارهای GMP ساز شرکت صبحان رو من انجام میدم که بعد رفتیم اون بین سازان توانا. الان در حال حاضر یکی از بزرگترین، یعنی شاید بگیم بین 3 تا تولید کننده اصلی قطره‌های چشمی کشور هستیم. 2 تا کار برای من ارزش داره از امروز به بعد که بتونم انجامش بدم. یکی اینکه این ظرفیت تولیدم جوری باشه که بتونیم نه صادرات محصول، پلاسمای کشور همسایه بیاریم در کشور، تبدیل به محصول کنیم و محصولش رو دوباره صادر کنیم به اون کشورها. اون مسیرهایی که حالا به خصوص خیلی زیاد مد شده که پول یا مفت سریع پوش میاد، اینا فریبه، مسیر واقعی نیست. ولی همه آدمایی که دانشگاه نرفتن ایران ماسک که نمیشن. آدما به بالا دستشون نگاه میکنن. اگه بالا دستتون دوز باشه شما سعی میکنید یه چیزی بکن. درست. اگه بالا دست درست کار باشه شما درست کار میشید.